اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدیر. پربرکت و بزرگوار است کسی که فرمان روایی جهان هستی به دست اوست و او بر هر چیز تواناست. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. همان کسی که مرگ و زندگی را آفرید تا شما را بیازماید که کدام یک از شما نیکوکارتر است و او پیروزمند بخشنده است. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. آنکه 7 آسمان را بر فراز یکدیگر آفرید، در آفرینش الله الرحمن هیچ بی نظمی و خللی نمی بینی. بار دیگر نگاه کن، آیا نقصی می بینی؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بار دیگر به عالم هستی نگاه کن، نقصی نخواهی دید و چشم تو در حالی که خسته و ناتوان است به سوی تو باز می گردد. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. به راستی ما آسمان دنیا را با چراغ‌ها آراستیم و آنها را برای راندن شیاطین قرار دادیم و برای آنان عذاب آتش سوزان آماده ساختیم. وللذین كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر. و برای کسانی که به پروردگارشان کافر شدند عذاب جهنم است و چه بد جایگاهی است. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. هنگامی که در آن انداخته شوند از آن نعره‌ای وحشتناک میشنوند در حالی که آن میجوشد. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. از شدت خشم نزدیک است جهنم پاره پاره شود. هرگاه که گروهی در آن انداخته میشوند نگهبانانش از آنان میپرسند آیا بیم دهنده ای به سراغتان نیامد؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. میگویند بله، بیم دهنده به سوی ما آمد. آنگاه ما او را تکذیب کردیم و گفتیم هرگز الله چیزی نازل نکرده است. شما جز در گمراهی بزرگ نیستید. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. و باز میگویند اگر ما میشنیدیم یا تعقل میکردیم در زمره دوزخیان نبودیم.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر. پس آنها به گناه خود اعتراف کنند، پس دوری از رحمت خدا بهره دوزخیان باد. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. بیگمان کسانی که در نهان از پروردگارشان میترسند، آنان آمرزش و پاداش بزرگی دارند. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. گفتار خود را پنهان دارید یا آن را آشکار سازید، به هر حال او به آنچه در دل هاست آگاه است. الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. آیا کسی که همه موجودات را آفریده است از حال آنها نمی‌داند، در حالی که او باریک بین و آگاه است؟ هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. او کسی است که زمین را برای شما رام گردانید، پس در گوشه و نواحی آن راه بروید و از روزی او بخورید و بازگشت همه به سوی اوست. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. آیا خود را از کسی که در آسمان است در امان می‌دانید که فرمان دهد زمین شما را فرو برد، پس آن ناگهان به لرزش درآید؟ ام امنتم من في السماء ان يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. یا خود را از کسی که در آسمان است در امان می‌دانید که تند بادی همراه با سنگریزه بر شما فرستد، پس به زودی خواهید دانست که هشدار من چگونه است. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. و به راستی کسانی که پیش از آنان بودند نیز دعوت پیامبران را تکذیب کردند، پس عقوبت من چگونه بود؟ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير. آیا به پرندگانی که بر فراز سرشان است که گاهی بالهای خود را می گشایند و گاهی فرو می بندند نگاه نکردند؟ جز خدای رحمان کسی آنها را بر فراز آسمان نگاه نمی دارد، بیگمان او به هر چیز بیناست. امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. آیا این چه کسی است آنکه لشکر شماست که به جای خدای رحمان شما را یاری می کند؟ کافران جز در فریب و غرورشان نیستند. امن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. آیا آن کیست که به شما روزی دهد اگر او روزیش را باز دارد، بلکه آنها در سرکشی و دوری از حق لجاجت می کنند.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقیم. آیا کسی که به رو افتاده حرکت می کند به هدایت نزدیک تر است یا آن کسی که راست و استوار بر راه راست گام برمی دارد؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. بگو او کسی است که شما را آفرید و برای شما گوش و چشمان و دل قرار داد، اما شما اندکی سپاسگزاری می کنید. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. بگو او کسی است که شما را در زمین پراکند و به سوی او گرد آورده می شوید. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و میگویند اگر راست میگویید این وعده قیامت چه زمانی است؟ قل انما العلم عند الله وانما انا نذیر مبین. ای پیامبر بگو علم قیامت تنها نزد خداست و من فقط هشدار دهنده آشکار هستم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. چون آن وعده و عذاب الهی را از نزدیک ببینند، چهره کسانی که کافر شدند سیاه و اندوهگین می گردد و به آنها گفته می شود این همان چیزی است که شما آن را می طلبیدید. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر خداوند مرا و کسانی که با من هستند هلاک کند یا بر ما رحمت آورد، پس چه کسی کافران را از عذاب دردناک پناه می دهد؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. بگو او خدای رحمان است، به او ایمان آورده ایم و بر او توکل کرده ایم. پس ای کافران به زودی خواهید دانست چه کسی در گمراهی آشکار است. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر آب شرب شما در زمین فرو رود، پس چه کسی میتواند برای شما آب روان بیاورد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. نون والقلم وما يسطرون. نون، سوگند به قلم و آنچه می نویسند. ما انت بنعمت ربك بمجنون. که تو ای پیامبر به نعمت و فضل پروردگارت دیوانه نیستی. و این لك لأجرا غیر ممنون. و بیگمان برای تو ای پیامبر پاداشی بی پایان و عظیم است.
وإنك لعلى خلق عظیم. و یقینا تو ای محمد بر اخلاق و خوی بسیار عظیم و والایی هستی. فستبصر و یبصرون. پس تو به زودی خواهی دید و آنها نیز خواهند دید. بأیکم المفتون. که کدام یک از شما دیوانه است. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. مانا پروردگارت بهتر می‌داند چه کسی از راه او گمراه گشته است و نیز او به هدایت یافتگان داناتر است. فلا تطع المكذبين. پس از تکذیب کنندگان اطاعت مکن. ودوا لو تدهن فيدهنون. آنها دوست دارند و می‌خواهند که نرمی و مدارا کنی، پس آنها نیز نرمی و مدارا کنند. ولا تطع كل حلاف مهين. و از هر فرومایه‌ای که بسیار سوگند دروغ یاد می‌کند اطاعت مکن. هماز مشاء بنمیم. آن بسیار عیبجویی که به سخنچینی آمد و رفت می‌کند. مناع للخیر معتد اثیم. و بسیار بازدارنده کار خیر و متجاوز و گناهکار است. عتل بعد ذلك زنیم. خشن و کینه توز و بدتر از آن بی نسب و حرام زاده است. ان كان ذا مال و بنین. آن خاطر که صاحب مال و فرزندان بسیار است مبادا از او اطاعت کنی. اذا تتلى عليه آیاتنا قال اساطیر الاولین. هنگامی که آیات ما بر او خوانده شود گوید اینها افسانه های گذشتگان است. سنسمه على الخرطوم. بودی بر بینی او داغ گذاریم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. ما آنها را آزمایش کردیم همان گونه که صاحبان باغ را آزمودیم هنگامی که سوگند یاد کردند که صبحگاهان میوه‌های باغ را بچینند. ولا يستثنون. و ان شاء الله نگفتند. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. پس عذابی فراگیر از سوی پروردگارت بر باغ آنها فرو آمد در حالی که همه در خواب بودند. فأصبحت كالصريم. پس آن باغ سبز و خرم همچون شب سیاه شد. فتنادوا مصبحين. آنگاه صبحگاهان یکدیگر را ندا دادند. ان اغدوا على حرثكم ان كنتم صارمين. که اگر می‌خواهید درو کنید به سوی کشتزار و باغ خیش بروید. فانطلقوا وهم يتخافتون. آنها به سوی کشتزار حرکت کردند در حالی که آهسته با هم می‌گفتند الا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. مراقب باشید که امروز هیچ بینوا و مسکینی در آن باغ وارد نشود.
وغدوا على حرد قادرین و صبحگاهان با تصمیم جدی بر منع و جلوگیری از مستمندان بیرون شدند. فلما رأوها قالوا إنا لضالون پس هنگامی که آن باغ را دیدند گفتند یقینا ما راه گم کرده ایم. بل نحن محرومون نه، بلکه ما بی بهره و محروم هستیم. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون یکی از بهترین آنها گفت آیا به شما نگفتم چرا شکر و تسبیح خدا را نمیگویید؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين گفتند پروردگار ما پاک و منزه است، مسلما ما ستمکار بودیم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون آنگاه ملامت کنان به یکدیگر رو آوردند. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين گفتند وای بر ما که طغیانگر و سرکش بودیم. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون امیدواریم که پروردگارمان ما را ببخشد و در عوض چیزی بهتر از آن باغ به ما بدهد. بیگمان ما به سوی پروردگار خود روی آورده ایم. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون عذاب خدا در دنیا این چنین است و عذاب آخرت مسلماً بزرگتر و بیشتر است اگر آنها می‌دانستند. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم به راستی برای پرهیزگاران نزد پروردگارشان باغ‌های پرنعمت است. أفنجعل المسلمين كالمجرمين آیا ما مسلمانان را همچون مجرمان و گناهکاران قرار می‌دهیم؟ ما لكم كيف تحكمون شما را چه شده است؟ چگونه داوری می‌کنید؟ ام لكم كتاب فيه تدرسون یا شما کتابی آسمانی دارید که در آن می‌خوانید؟ إن لكم فيه لما تخيرون و در آن کتاب آنچه را انتخاب کنید برای شما نوشته شده است. ام لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون یا اینکه شما بر عهده ما عهد و پیمان استواری تا روز قیامت دارید که هرچه را حکم کنید حق برای شما باشد. سلهم أيهم بذلك زعيم ای پیامبر از آنها بپرس کدام یک از آنان در برابر این ادعاها متعهد است. ام لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين و یا اینکه آنها معبودان و شریکانی دارند پس اگر راست میگویند باید شریکان و معبودان خیش را بیاورند. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون روزی که کار بالا گیرد
و خداوند متعال برای داوری میان خلائق بیاید، ساق برهنه و مکشوف گردد و دعوت به سجود میشوند ولی نمیتوانند سجده کنند. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. در حالی که دیدگانشان از ندامت و خجالت فرو افتاده و ذلت و خواری وجودشان را در بر گرفته است و یقیناً که پیش از آن در دنیا در حالی که سالم بودند به سجود فراخوانده می شدند. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. پس ای پیامبر، مرا با آن کسی که این سخن را تکذیب می کند واگذار. ما آنان را از آن جایی که نمیدانند به تدریج خواهیم گرفت. و املی لهم این کیدی متین. و به آنها مهلت می دهم، بیگمان مکر و تدبیر من استوار و محکم است. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون. ای پیامبر، آیا تو از آنها مزدی درخواست می کنی که آنها از ادای آن در رنجند و برایشان سنگین است؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون. یا اسرار غیب نزد آنهاست پس آنان از آن می نویسند. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. پس ای پیامبر، برای فرمان و حکم پروردگارت صبر کن و مانند صاحب ماهی مباش هنگامی که سرشار از غم و اندوه بود خدا را ندا کرد. لولا ان تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. اگر نعمت و رحمتی از سوی پروردگارش او را در نمی یافت یقینا از شکم ماهی به صحرای بی آب و علف بیرون افکنده میشد در حالی که او بدحال و نکوهیده بود. اجتباه ربه فجعله من الصالحین. پس پروردگارش او را برگزید و او را از صالحان قرار داد. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ. به ای پیامبر، نزدیک است کسانی که کافر شدند هنگامی که آیات قرآن را میشنوند با چشمهای خود تو را چشم زخم بزنند و بلغزانند و میگویند قطعاً او دیوانه است. وما هو الا ذکر للعالمین. در حالی که این قرآن جز پندی برای جهانیان نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحاقة. روز واقع شدنی رستاخیز. ما الحاقة. آن واقع شدنی چیست؟ و ما ادراک ما الحاقة. و تو چه دانی آن واقع شدنی چیست و چگونه است؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة. قوم ثمود و قوم عاد قیامت در هم کوبنده را تکذیب کردند. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. پس اما قوم ثمود به بانگ سهمگین هلاک شدند.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية و اما قوم عاد با تند بادی سرکش و سرد به هلاکت رسیدند. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. خداوند 7 شب و 8 روز پی در پی بر آنها مسلط نمود. آنگاه آن قوم را آن تند باد مانند تنه های پوسیده تو خالی درختان خرما بر زمین افتاده و هلاک شده می دیدی. فهل ترى لهم من باقیه. پس آیا از آنها کسی را می بینی که باقی مانده باشد؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. و فرعون و کسانی که پیش از او بودند و مردم شهرهای ویران شده قوم لوط مرتکب گناهان بزرگ شدند. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. پس آنها از فرمان فرستادی پروردگارشان سرپیچی کردند. آنگاه خداوند آنها را به عذاب سختی گرفتارشان کرد. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. همانا هنگامی که آب طغیان کرد شما را در کشتی سوار کردیم. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. تا که پندی برای شما قرار دهیم و گوشهای شنوا آن را بشنوند و به یاد بسپارند. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. پس هنگامی که یک بار در صور دمیده شود وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. و زمین و کوه ها از جا کنده شوند پس یک بار در هم کوبیده و متلاشی شوند. فيومئذ وقعت الواقعة. پس در آن روز واقعه عظیم قیامت به وقوع می پیوندد. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. و آسمان شکافته می شود پس در آن روز سست می گردد و فرو می ریزد. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. و فرشتگان بر کنارهای آن قرار می گیرند و آن روز 8 فرشته عرش پروردگارت را بر فرازشان حمل می کنند. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. در آن روز شما همگی برای حساب رسی به پیشگاه خداوند عرضه می شوید و هیچ چیز از کارهای شما پنهان نخواهد ماند. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. پس اما کسی که نامه اعمالش را به دست راستش دهند گوید بیایید نامه اعمال مرا بخوانید. إني ظننت أني ملاق حسابيه. من یقین داشتم که به حساب اعمال خودم خواهم رسید. فهو في عيشة راضية. پس او در یک زندگی پسندیده و رضایت بخشی خواهد بود. في جنة عالية.
در بهشتی برین قطوفها دانیه که میوه‌هایش برای چیده شدن در دسترس است. كلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه و به آنها گفته می شود بخورید و بیاشامید، گوارایتان باد به خاطر آنچه در ایام گذشته پیش فرستادید. واما من اوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم اوت كتابيه و اما کسی که نامه اعمالش را به دست چپش دهند گوید ای کاش هرگز نامه اعمال من به من داده نمیشد ولم ادر ما حسابيه و نمیدانستم حسابم چیست. يا ليتها كانت القاضية ای کاش با مرگ همه چیز تمام میشد و پایان کار بود. ما اغنى عني ماليه مال و داراییم مرا بی نیاز نکرد و سودی نبخشید. هلك عني سلطانيه قدرت و فرمان رواییم نیز از دست من رفت و به کلی نابود شد. خذوه فغلوه به فرشتگان گفته می شود او را بگیرید، پس طوق به گردن او اندازید. ثم الجحیم صلوه سپس او را به آتش دوزخ بیفکنید. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه آنگاه او را در زنجیری که طول آن 70 ذراع است ببندید. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم بیگمان او هرگز به خداوند بزرگ ایمان نمی آورد ولا يحض على طعام المسكين و هرگز مردم را بر اطعام بینوایان تشویق نمی کرد. فليس له اليوم هاهنا حميم پس امروز در اینجا دوست صمیمی و مهربانی ندارد که کمکش کند. ولا طعام إلا من غسلين و غذایی جز از چرک و خون ندارد. لا يأكله إلا الخاطئون غذایی که گناهکاران آن را نخورند. فلا أقسم بما تبصرون پس سوگند به آنچه میبینید وما لا تبصرون و به آنچه نمیبینید. إنه لقول رسول كريم بی تردید این قرآن گفتار رسول بزرگوار است. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون و اینها گفتار یک شاعر نیست، اما شما اندکی ایمان می آورید. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون و نیز گفتار یک کاهن نیست، لیکن شما کمتر پند می گیرید. تنزيل من رب العالمين این قرآن از سوی پروردگار جهانیان نازل شده است. ولو تقول علينا بعض الأقاويل و اگر پیامبر سخنانی به دروغ بر ما می‌بست لأخذنا منه باليمين مسلما ما دست راست او را می‌گرفتیم. ثم لقطعنا منه الوتين
سپس شاهرگ قلبش را قطع می کردیم. فما منكم من احد عنه حاجزین پس هیچ کس از شما نمی توانست از عذاب او مانع شود. وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِلْمُتَّقِينَ و یقینا این قرآن پند و تذکری برای پرهیزگاران است. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنكُم مُكَذِّبِينَ و ما محققا می‌دانیم که برخی از شما تکذیب کنندگان این کلام الهی هستید. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ و همانا این قرآن بر کافران مایه حسرت و ندامت است. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ و بیگمان این قرآن حق الیقین است. فسبح باسم ربك العظیم پس ای پیامبر به نام پروردگار بزرگت تسبیح گوی. بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. سأل سائل بعذاب واقع تقاضا کننده ای تقاضای عذابی وقوع یافتنی کرد. للكافرین لیس له دافع این عذاب برای کافران است هیچ دفع کننده ای ندارد. من الله ذی المعارج از سوی الله صاحب مراتب و درجات است. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فرشتگان و روح به سوی او عروج می کنند در روزی که مقدارش 50,000 سال است. فاصبر صبرا جمیلا پس تو ای پیامبر صبر جمیل پیشه کن. إنهم يرونه بعيدا بیگمان آنها آن روز را دور می‌بینند ونراه قریبا و ما آن را نزدیک می‌بینیم. یوم تكون السماء كالمهل همان روزی که آسمان چون مس گداخته شود و تكون الجبال كالعهن و کوه‌ها مانند پشم رنگین متلاشی و پراکنده شود. ولا يسأل حمیم حمیما و هیچ دوست صمیمی و خویشاوندی از حال دوست صمیمی و خویشاوند خود نپرسد. یبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه در حالی که آنان به یکدیگر نشان داده میشوند گناهکار دوست دارد و آرزو کند خیشتن را از عذاب آن روز باز خرد به فرزندانش و صاحبته و اخیه و زنش و برادرش و فصیلته التي تؤویه و قبیله اش که همیشه او را جای و پناه میداد. و من فی الارض جمیعا ثم ینجیه و همه آنهایی که روی زمینند همگی فدا کند سپس او نجات یابد. کلا انها لظی اما هرگز چنین نیست، بیگمان آن شعله‌های آتش سوزان است. نزاعة للشوى پوست از سر و صورت برمی کند. تدعو من ادبر و تولا کسانی را که به فرمان الله پشت کردند و از حق روی گرداندند فرا می‌خواند. و جمع فاوعى و نیز کسانی را که اموال را جمع آوری و ذخیره کردند
و حق آن را نپرداختند. إن الإنسان خلق هلوعا یقینا انسان کم طاقت و حریص آفریده شده است. إذا مسه الشر جزوعا هنگامی که بدی و مصیبتی به او رسد بیتابی می کند. وإذا مسه الخير منوعا و هنگامی که خوبی به او رسد بازدارنده و بخیل می شود. إلا المصلين مگر نمازگزاران الذين هم على صلاتهم دائمون همان کسانی که بر نمازهایشان همیشه مداومت می کنند. والذين في أموالهم حق معلوم کسانی که در اموالشان حق معین و معلومی است. للسائل والمحروم برای گدا و محروم. والذين يصدقون بيوم الدين و کسانی که روز جزا را تصدیق می کنند. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون و کسانی که از عذاب پروردگارشان می ترسند. إن عذاب ربهم غير مأمون بیگمان از عذاب پروردگارشان در امان نتواند بود. والذين هم لفروجهم حافظون و کسانی که شرمگاه هایشان را نگه می دارند إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين مگر با همسران و کنیزانی که مالک آنها هستند که در این صورت ملامت و سرزنشی بر آنها نیست. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون پس هر کس غیر از اینها را بخواهد آنان متجاوزان هستند. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون و کسانی که امانتها و عهدشان را رعایت می کنند. والذين هم بشهاداتهم قائمون و کسانی که به شهادتهای خود متعهد هستند. والذين هم على صلاتهم يحافظون و کسانی که بر نمازشان محافظت می کنند. أولئك في جنات مكرمون اینان در باغهای بهشت گرامی داشته می شوند. فما للذين كفروا قبلك مهطعين پس ای پیامبر کافران را چه شده که به سوی تو می شتابند؟ عن اليمين وعن الشمال عزين از راست و چپ گروه گروه و پراکنده می شوند. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم آیا هر کدام از آنها با آن اعمال ناپسندش طمع دارد که او در بهشت پر نعمت الهی درآورده شود؟ كلا إنا خلقناهم مما يعلمون هرگز چنین نیست. بیگمان ما آنها را از آنچه خودشان می‌دانند آفریده ایم. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون به پروردگار مشرقها و مغربها سوگند میخورم که ما یقینا قادریم.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. بر آنکه کسانی دیگر بهتر از آنها را جایگزین کنیم و ما برای این کار عاجز و ناتوان نیستیم. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. پس ای پیامبر آنان را به حال خود واگذار تا در باطل خود فرو روند و بازی کنند تا به روزی که به آنها وعده داده شده است برسند. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. همان روزی که شتابان از قبرها خارج می شوند گویی به سوی نشانه و بتها می دوند. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. در حالی که چشمهایشان از شرم و وحشت به زیر افتاده و ذلت و خواری آنها را پوشانده است، این همان روزی است که به آنها وعده داده میشد. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. بیگمان ما نوح را به سوی قومش فرستادیم و گفتیم قوم خود را پیش از آن که عذاب دردناک به سراغشان آید هشدار ده. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. نوح گفت ای قوم همانا من برای شما بیم دهنده آشکاری هستم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. که الله را پرستش کنید و از او بترسید و مرا اطاعت کنید. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. پس اگر چنین کردید الله گناهان شما را می‌آمرزد و شما را تا زمان معینی مهلت می‌دهد، زیرا هنگامی که اجل الهی فرا رسد تأخیر نخواهد داشت اگر می‌دانید. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. و نوح گفت پروردگارا به راستی که من قوم خود را شب و روز به ایمان دعوت کردم. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. ما دعوت من در حق آنان چیزی جز گریز نیفزود. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. و من هرگاه آنها را دعوت کردم تا تو آنان را بیامرزی، انگشتانشان را در گوشهایشان فرو کردند و لباسهایشان را به خود پیچیدند و در مخالفت اصرار و پافشاری کردند و به شدت گردن کشی و تکبر نمودند. ثم إني دعوتهم جهارا. سپس من آنها را با صدای بلند و آشکار دعوت کردم. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. آنگاه به آشکار برایشان گفتم
و در نهان برای هر کدام از آنان بیان کردم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. پس به آنها گفتم از پروردگار خیش آمرزش بخواهید، بیگمان او بسیار آمرزنده است. يرسل السماء عليكم مدرارا. از آسمان باران پی در پی بر شما بفرستد. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. و شما را با اموال و فرزندان بسیار مدد کند، به شما باغهای سرسبز بدهد و برای شما نهرهای جاری قرار دهد. ما لكم لا ترجون لله وقارا. شما را چه شده است که برای الله عظمت و شکوه قائل نیستید؟ وقد خلقكم أطوارا. در حالی که شما را در مراحل گوناگون آفرید. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا. آیا نمی بینید چگونه الله 7 آسمان را بر فراز یکدیگر آفرید؟ وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. و ماه را در میان آسمان ها مایه روشنایی قرار داد و خورشید را چراغ فروزانی گردانید. والله انبتكم من الارض نباتا. و الله شما را همچون گیاه و نباتی از زمین رویانید. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا. سپس شما را به آن زمین باز می‌گرداند و بار دیگر شما را بیرون می‌آورد. والله جعل لكم الارض بساطا. و الله زمین را برای شما گسترده ساخت لتسلكوا منها سبلا فجاجا. تا از راه‌های پهناور آن به سوی مقصد خود رفت و آمد کنید. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. نوح گفت پروردگارا، بیگمان آنها مرا نافرمانی کردند و از کسی پیروی کردند که مال و فرزندش چیزی جز زیانکاری بر او نیفزوده است. ومكروا مكرا كبارا. و آن پیشوایان گمراه نیرنگ و مکر بزرگی به کار بردند. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. و گفتند معبودان خود را رها نکنید و به خصوص ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر را رها نکنید. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. و به راستی آنها بسیاری را گمراه کردند و تو ای پروردگار ستمکاران را جز گمراهی میفزا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله انصارا. سرانجام به کیفر گناهانشان همگی غرق شدند، پس در آتش دوزخ در آورده شدند و در برابر عذاب الهی یاور و مددکاری برای خود نیافتند. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. و نوح گفت پروردگارا، هیچ یک از کافران و دیارشان را بر روی زمین باقی نگذار. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
چرا که اگر آنها را باقی گذاری بندگانت را گمراه می کنند و جز نسلی بدکار و کافر به وجود نمی آورند. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. پروردگارا، مرا و پدر و مادرم را و هر آن کس که با ایمان وارد خانه من شود و تمام مردان مؤمن و زنان مؤمن را بیامرز و ستمکاران را جز هلاکت و نابودی میفزا. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. ای پیامبر بگو به من وحی شده است که همانا گروهی از جنیان به این قرآن گوش فرا داده اند. پس گفتند بیگمان ما قرآن عجیبی شنیدیم. یهدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. که به راه راست هدایت می کند، پس ما به آن ایمان آوردیم و هرگز کسی را با پروردگارمان شریک قرار نمی دهیم. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. و اینکه شأن و عظمت پروردگارمان بس عظیم و بلند است، او هرگز برای خود همسر و فرزندی انتخاب نکرده است. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. و اینکه سفیه و نادان ما شیطان درباره الله سخنان ناروایی می گفت. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. و ما چنین گمان می کردیم که هرگز انس و جن بر الله دروغ نمی بندند. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. و اینکه مردانی از آدمیان به مردانی از جنیان پناه می بردند، پس آنها به گمراهی و سرکشیشان افزودند. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. و اینکه آنها گمان کردند همان گونه که شما جنیان گمان می کردید که الله هیچ کس را دوباره زنده نمی گرداند. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. و اینکه ما آسمان را جستجو کردیم، پس آن را پر از محافظان نیرومند و تیرهای شهاب یافتیم. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. و اینکه ما پیش از این در جاهایی از آسمان به استراق سمع می نشستیم، پس اکنون هر کس بخواهد استراق سمع کند شهابی را در کمین خود خواهد یافت. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. و اینکه ما نمیدانیم آیا برای اهل زمین شر اراده شده یا پروردگارشان خیر و هدایت آنها را خواسته است. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. و اینکه در میان ما افرادی صالح و افرادی نادرستند، ما گروه‌هایی متفاوت و گوناگون هستیم.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. و اینکه ما یقین داریم که هرگز نمیتوانیم در روی زمین الله را عاجز و ناتوان کنیم و هرگز با گریز نمیتوانیم او را ناتوان سازیم و راه فراری نداریم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. و اینکه ما هنگامی که سخن هدایت را شنیدیم به آن ایمان آوردیم، پس هر کس که به پروردگارش ایمان آورد نه از نقصان می ترسد و نه از ستم بیم دارد. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. و اینکه گروهی از ما مسلمان و گروهی کافر و ظالم هستند، پس هر کس که اسلام آورده آنانند که راه رستگاری را جستجو کرده و برگزیده اند. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. و اما کافران و ستمکاران هیزم آتش جهنم خواهند بود. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. و اینکه اگر آنها بر راه راست استقامت و پایداری کنند، البته با آب فراوان سیرابشان می‌کنیم. لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. تا آنها را با آن نعمتها بیازماییم و هر کس از یاد و ذکر پروردگارش روی برتابد، الله او را به عذابی سخت گرفتار می‌سازد. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. و اینکه مساجد از آن الله است، پس کسی را با الله نخوانید. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. و اینکه هنگامی که بنده الله قیام کرد تا او را بخواند و عبادت کند، نزدیک بود که از ازدحام بر گرد او بر سر هم فرو ریزند. انما ادعو ربی ولا اشرك به احدا. ای پیامبر، به آنها بگو من تنها پروردگارم را میخوانم و کسی را شریک او نمی سازم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. بیگمان من نمی توانم به شما زیانی برسانم و نه خیر و سودی برسانم. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. پیامبر بگو هیچ کس مرا از کیفر الله پناه نخواهد داد و غیر از او هرگز پشت و پناهی نخواهم یافت. لا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. در تنها وظیفه من رساندن پیامی از جانب الله و انجام رسالت‌هایش است و هر کس نافرمانی الله و پیامبرش کند، پس بیگمان آتش جهنم از آن اوست، جاودانه در آن خواهد ماند. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. کار کفار همچنین ادامه دارد
تا زمانی که آنچه را به آنها وعده داده شده ببینند. آنگاه خواهند دانست چه کسی یاورش ناتوانتر و جمعیتش کمتر است. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. ای پیامبر بگو نمیدانم آیا آنچه که به شما وعده داده شده نزدیک است یا اینکه پروردگارم زمانی دور برای آن قرار میدهد. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا. الله دانای غیب است و هیچ کس را بر اسرار غیب خود آگاه نمی سازد. إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. مگر رسولانی که آنان را پسندیده و برگزیده است، پس بیگمان از پیش روی او و پشت سرش نگهبانی و مراقبی از فرشتگان میگمارد. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. تا بداند که رسالت‌های پروردگارشان را ابلاغ کرده اند و الله به آنچه نزد آنهاست احاطه دارد و عدد هر چیز را شمارش کرده است. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها المزمل. ای جامه بر خود پیچیده. قم اللیل الا قلیلا. شب را جز اندکی به پا خیز و عبادت کن. نصفه او انقص منه قلیلا. نیمه ای از آن را یا اندکی از آن کم کن. او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا. یا اندکی بر نصف آن بیفزا و قرآن را با ترتیل و تأمل بخوان. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. یقینا ما به زودی سخنی سنگین بر تو نازل خواهیم کرد. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. بیگمان شب زنده‌داری بر نفس دشوار است و برای گفتار و نیایش مناسب و استوارتر است. إن لك في النهار سبحا طويلا. یقینا تو در روز مشغله بسیار داری. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. و نام پروردگارت را یاد کن و تنها به او دل ببند. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. همان پروردگار مشرق و مغرب که معبودی به حق جز او نیست، پس او را کارساز و نگاهبان خود برگزین. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جمیلا. و بر آنچه مشرکان میگویند شکیبا باش و به شیوه نیکو و شایسته از آنها دوری کن. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قلیلا. و مرا با این تکذیب کنندگان مرفه و منعم واگذار و آنها را کمی مهلت ده. إن لدينا أنكالا وجحيما. بیگمان نزد ما قید و بندهایی گران و آتش دوزخ وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. و غذایی گلوگیر و عذابی دردناک است. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. روزی که زمین و کوهها به لرزه درآید و کوهها متلاشی می شود و همچون تودی شن نرم می گردد. إنا أرسلنا إلى
إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. یقینا ما پیامبری به سوی شما فرستادیم که بر شما شاهد و گواه است، همان گونه که به سوی فرعون پیامبری فرستادیم. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. آنگاه فرعون آن پیامبر را نافرمانی و مخالفت کرد، پس ما او را به سختی مجازات کردیم. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. پس اگر کافر شوید چگونه خود را از عذاب در امان می دارید، روزی که کودکان را پیر می کند. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. در آن روز آسمان شکافته می شود، وعده او شدنی است. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. بیگمان این آیات پند و هشداری است، پس هر کس که بخواهد راهی به سوی پروردگارش برگزیند. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ای پیامبر، یقیناً پروردگارت می‌داند که تو و گروهی از آنها که با تو هستند نزدیک 2/3 شب و یا نصف یا ثلث آن را به پا می‌خیزید و الله شب و روز را اندازه گیری می‌کند. می‌داند که شما نمی‌توانید حساب آن را دقیق محاسبه کنید، لذا شما را بخشید. پس اکنون آنچه برای شما میسر باشد از قرآن بخوانید. الله می‌داند که برخی از شما بیمار خواهند شد و گروهی دیگر برای به دست آوردن فضل و نعمت الله در زمین سفر می‌کنند و گروهی نیز در راه الله جهاد می‌کنند. پس آنچه میسر باشد از آن بخوانید و نماز را برپا دارید و زکات را بدهید و به الله قرض الحسنه دهید و بدانید که آنچه از کارهای خیر پیشاپیش برای خودتان میفرستید نزد الله به بهترین وجه و بزرگترین پاداش خواهید یافت و از الله آمرزش بخواهید که همانا الله آمرزنده مهربان است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یا ایها المدثر، ای جامه بر سر کشیده، قم فانذر، برخیز و بینده، و ربک فکبر، و پروردگارت را بزرگ شمار، و ثیابک فطهر، و لباسهایت را پاکیزه دار، و الرجز فهجر،
و از پلیدی دور کن ولا تمنن تستكثر و نباید برای افزون خواهی چیزی را بدهی ولربك فاصبر و برای خوشنودی پروردگارت شکیبا باش. فإذا نقر في الناقور پس هنگامی که در سور دمیده شود فذلك يومئذ يوم عسير آن روز روز سخت و دشواری است على الكافرين غير يسير بر کافران آسان نیست. ذرني ومن خلقت وحيدا ای پیامبر مرا با کسی که او را تنها آفریده ام واگذار. وجعلت له مالا ممدودا و همان که مال فراوانی برایش قرار دادم وبنين شهودا و فرزندانی که همیشه در خدمت او و با او هستند ومهدت له تمهیدا و همه وسایل و امکانات زندگی را در اختیارش قرار دادم. ثم يطمع ان ازید باز هم طمع دارد که بر آن بیفزایم. كلا انه كان لآیاتنا عنیدا هرگز چنین نخواهد شد، بیگمان او نسبت به آیات ما دشمنی و عناد دارد. سأرهقه صعودا و به زودی او را به مشقت و سختی می اندازم. انه فکر وقدر زیرا که او برای مبارزه با قرآن اندیشید و اندازه و محاسبه کرد. فقتل کیف قدر پس مرگ بر او باد چگونه اندازه و محاسبه کرد. ثم قتل کیف قدر باز هم مرگ بر او باد چگونه اندازه و محاسبه کرد. ثم نظر سپس نگاهی افکند. ثم عبس و بسر آنگاه چهره در هم کشید و روی ترش کرد. ثم ادبر و استکبر سپس به حق پشت نمود و تکبر ورزید. فقال ان هذا الا سحر یؤثر آنگاه گفت این قرآن چیزی جز جادویی که از دیگران آموخته شده نیست. این هذا الا قول البشر و این چیزی جز گفتار بشر نیست. سأصلیه سقر به زودی او را به سقر در خواهم آورد. وما ادراک ما سقر و تو چه دانی سقر چیست؟ لا تبقی ولا تذر آتش سوزانی که نه چیزی را باقی می‌گذارد و نه چیزی را رها می‌کند. لواحة للبشر پوست را دگرگون کرده و می‌سوزاند. علیها 19 در آن آتش 19 فرشته گمارده شده است. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائكة وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا ايمانا ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. و ما مأموران دوزخ را جز فرشتگان قرار ندادیم
و شمار آنها را جز برای آزمایش کافران معین نکردیم تا اهل کتاب یقین کنند و کسانی که ایمان آورده اند بر ایمان خود بیفزایند و اهل کتاب و مؤمنان گرفتار شک و تردید نشوند و تا کسانی که در دلهایشان مرض است و نیز کافران بگویند الله از این مثل و توصیف چه خواسته است. بدین گونه الله هر کس را بخواهد گمراه می سازد و هر کس را بخواهد هدایت می کند و شمار لشکریان پروردگارت را جز او کسی نمی داند و این جز پند و اندرزی برای انسانها نیست. كلا والقمر هرگز این چنین نیست که آنها تصور می کنند. سوگند به ماه واللیل اذ ادبر و به شب هنگامی که پشت کند والصبح اذا اسفر و به صبح هنگامی که روشن شود. انها لإحدى الكبر که آن آتش دوزخ یکی از چیزهای بزرگ و هولناک است. نذیرا للبشر ترساننده و هشدار دهنده برای انسان هاست. لمن شاء منكم ان يتقدم او يتأخر برای کسی از شما که بخواهد در راه راست پیش افتد یا از آن عقب بماند. كل نفس بما كسبت رهینه هر کس در گرو اعمال خویش است الا اصحاب الیمین مگر اصحاب یمین. فی جنات یتساءلون که در باغهای بهشت هستند و میپرسند عن المجرمین از گناهکاران ما سلككم فی سقر چه چیز شما را به سقر درآورد؟ قالوا لم نك من المصلین گویند ما از نماز گزاران نبودیم ولم نك نطعم المسکین و بینوایان را طعام نمیدادیم وكنا نخوض مع الخائضین و پیوسته همراه یاوه‌گویان و اهل باطل هم صدا می شدیم. وكنا نكذب بیوم الدین و هموار روز جزا را تکذیب می کردیم حتی اتانا الیقین تا زمانی که مرگ به سراغمان آمد. فما تنفعهم شفاعت الشافعین پس شفاعت کنندگان به آنها سودی نمی بخشد. فما لهم عن التذکرة معرضین پس آنها را چه شده است که از پند و تذکر روی گردانند؟ كأنهم حمر مستنفرة گویی که آنها گور خران رم کرده اند فرت من قسوره که از شیر گریخته اند. بل يريد كل امرئ منهم ان يؤتى صحفا منشره بلکه هر کدام از آنها توقع دارد و میخواهد که به او نامه گشاده و جداگانه از سوی الله داده شود. كلا بل لا يخافون الآخرة هرگز چنین نیست که آنان میپندارند، بلکه آنها از عذاب آخرت نمیترسند. كلا إنه تذكرة نه، حقا که این قرآن پند و یادآوری است. فمن شاء ذكره پس هر کس که بخواهد آن را یاد کند پند گیرد. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة
و یاد نمی کنند و پند نمی گیرند مگر اینکه الله بخواهد. او اهل تقوا و اهل آمرزش است. بسم الله الرحمن الرحیم. نام خداوند بخشنده مهربان. لا اقسم بیوم القیامه. به روز قیامت سوگند میخورم. ولا اقسم بالنفس اللوامه. و به نفس ملامتگر سوگند میخورم. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه. آیا انسان میپندارد که پس از مرگ هرگز استخوانهایش را جمع نخواهیم کرد؟ بلا قادرین علی ان نسوی بنانه. آری، ما قادریم که حتی خطوط سر انگشتانش را یکسان و مرتب کنیم. بل یرید الانسان لیفجر امامه. بلکه انسان میخواهد که آزادانه و بدون ترس از آخرت در گناه و بدکاری مداومت داشته باشد. یسأل ایان یوم القیامه. از این رو میپرسد روز قیامت کی خواهد بود. فاذا برق البصر. پس هنگامی که چشم خیره شود و خسف القمر. و ماه تیره و بینور گردد و جمع الشمس والقمر. و خورشید و ماه یک جا جمع کرده شود. یقول الانسان یومئذ این المفر. آن روز انسان میگوید راه گریز کجاست؟ کلا لا وزر. هرگز هیچ گریزگاهی وجود ندارد. الی ربک یومئذ المستقر. آن روز قرارگاه نهایی به سوی پروردگار توست. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم و اخر. آن روز انسان را از آنچه پیش یا پس فرستاده است خبر داده می شود. الانسان علی نفسه بصیره. که انسان به خوبی بر خویشتن آگاه است. ولو القى معاذیره. اگرچه در دفاع از خود عذرهایش را در میان آورد. لا تحرک به لسانک لتعجل به. ای پیامبر، هنگام نزول قرآن زبانت را برای تکرار و خواندن آن شتاب زده حرکت مده. این علینا جمعه و قرآنه. مسلما جمع آوری و خواندن آن بر عهده ماست. فاذا قرأناه فاتبع قرآنه. پس هرگاه توسط جبرئیل آن را بر تو خواندیم، خواندن او را پیروی کن. ثم ان علینا بیانه. سپس بیان کردنش بر عهده ماست. کلا بل تحبون العاجله. هرگز چنین نیست که شما مشرکان میپندارید، بلکه شما دنیای زودگذر را دوست دارید. و تذرون الاخره. و آخرت را رها میکنید. وجوه یومئذ ناظره. آن روز چهره‌هایی تازه و شاداب است. الی ربها ناظره. به سوی پروردگارش مینگرد. و وجوه یومئذ باسره. و در آن روز چهره‌هایی عبوس و در هم کشیده است. تظن ان یفعل بها فاقره. یقین دارد که آسیبی کمر شکن به او میرسد. کلا اذا بلغت التراقی. آری، چون جان به گلوگاهش برسد. و قیل من راق. و گفته شود چه کسی است که افسون بخواند. و ظن انه الفراق. و یقین کند که زمان جدایی از دنیاست.
والتفت الساق بالساق و ساقهای پایش به هم بپیچد. إلى ربك يومئذ المساق در آن روز راندن و مسیر همه به سوی پروردگارت خواهد بود. فلا صدق ولا صلى پس او نه تصدیق کرده است و نه نماز گزارده است، ولكن كذب وتولى بلکه قرآن را تکذیب کرد و از ایمان روی گرداند. ثم ذهب إلى أهله يتمطى سپس خرامان به سوی خانواده اش بازگشت. أولى لك فأولى وای بر تو، پس وای بر تو. ثم أولى لك فأولى باز هم وای بر تو، پس وای بر تو. أيحسب الإنسان أن يترك سدى آیا انسان گمان می کند که بی هدف و بدون حساب و جزا به خود رها می شود؟ ألم يك نطفة من مني يمنى آیا او نطفه ای از منی که در رحم ریخته می شود نبود؟ ثم كان علقة فخلق فسوى آنگاه به صورت خون بسته درآمد، پس الله او را آفرید و درست و استوار ساخت. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى پس از او دو زوج نر و ماده پدید آورد. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى آیا چنین آفریدگاری قادر نیست که مردگان را دوباره زنده کند؟ بسم الله الرحمن الرحیم به نام خداوند بخشنده مهربان. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا یقینا زمانی طولانی بر انسان گذشت که چیزی مهم و قابل ذکر نبود. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا راستی ما انسان را از نطفه مختلطی آفریدیم، او را میازماییم، پس او را شنوای بینا قرار دادیم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا همانا ما راه را به او نشان دادیم، خواه سپاس گذار باشد یا ناسپاس. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا به راستی ما برای کافران زنجیرها و غلها و آتش سوزان مهیا کرده ایم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا بیگمان نیکوکاران در بهشت از جامی می نوشند که آمیزه اش کافور است. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا از چشمه‌ای که بندگان خاص الله از آن می نوشند، هر وقت و هر جا بخواهند آن را جاری می سازند. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا بندگان نیکوکار به نذر وفا می کنند و از روزی می ترسند که عذاب و شر آن فراگیر است. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا غذا را با اینکه نیاز و دوست دارند به مسکین و یتیم و اسیر می بخشند. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا میگویند
ما فقط به خاطر الله به شما غذا می دهیم، نه از شما پاداشی می خواهیم و نه سپاسی. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. همانا ما از پروردگارمان می ترسیم، روزی که عبوس و سخت و دشوار است. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. پس الله آنان را از سختی و شر آن روز نگه داشت و آنها را شادمانی و سرور بخشید. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. پاداش صبری که کردند بهشت و لباسهای حریر بهشتی را به آنان پاداش داد. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. در آنجا بر تختهای زیبا تکیه کرده اند، نه آفتابی در آنجا می‌بینند و نه سرمایی. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذلیلا. سایه‌هایش بر آنها فرو افتاده و میوه‌هایش برای چیدن در دسترس و به فرمان است. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. در گرداگرد آنها ظرف‌های سیمین غذاها و کاسه‌های بلورین نوشیدنی‌ها گردانده می‌شود. قوارير من فضة قدروها تقديرا. کاسه‌های بلورین از نقره که آنها را به اندازه مناسب پر و آماده کرده اند. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. در آنجا از جام‌هایی سیراب می‌شوند که آمیزش زنجبیل است. عینا فيها تسمى سلسبیلا. از چشمه‌ای در آنجا که سلسبیل نامیده می‌شود. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.